دوستان، بعد از قسمت اول که شیردان رو خوش کردیم و در قسمت دوم آنزیم های شیردان رو فعال کردیم، حالا دیگه نوبتش رسیده که یکی از خاص‌ترین و اصیل‌ترین پنیرهای ایرانی رو به شما معرفی کنم. این پنیر رو من خیلی سالها پیش ابداع و درست کردم. میتونم بگم واقعا ایرانی ترین پنیر دنیاست. پنیر با یه طعم و ترکیب خاص که وقتی نمک زده میشه کهنه میشه یه طعم خاص و پیچیده‌ای داره. وقتی که تازه است بدون نمکه یه طعم خاص و متفاوت دیگه. امروز میخوام نحوه درست کردن این پنیر منحصر به فرد رو به شما آموزش بدم. همونطور که میدونید برای اینکه آنزیم‌های شیردان به طور کامل جذب آب ماست و فعال بشه حدوداً 10 تا 15 روز زمان لازمه. در این مدت شما میبینید حباب‌های ریزی روی سطح تخمیر به وجود میاد که نشون میده میتونید پنیرسازی رو شروع کنید. مایع تخمیری آماده شده. اگر شما هر هفته پنیر میخوای درست کنی، مخصوصا که الان هیجان پنیر درست کردن رو داری بعد از اینکه این آنزیم رو تهیه کنی، اینطور میشه. دوست داری مرتب پنیر درست کنی، پنیرهای مختلف رو امتحان کنی، میتونی از هر مقدار آنزیمی که استفاده میکنی از داخل شیشه برمیداری رو دوباره با آب پنیر جدیدی که به دست میاری جایگزین کنی. میتونی از آب پنیر از دوغ کره محلی به جای آب ماست و یا کفیر استفاده کنی، ولی به شرطی که مطمئن باشی که باکتریای زنده و فعال داخلش وجود داره. اگر ماست یا آب پنیر یا دوغ کره باکتری زنده‌ای داخلش نداشته باشه توانایی تخمیر شیردان رو هم نداره. ما از وجود باکتریای زنده در ماست پروبیوتیک که آموزش دادم و کفیر مطمئن هستیم، برای همین هم میتونیم استفاده کنیم. میدونید که من در آموزش‌های پنیرهایی که دادم همیشه قبل از اینکه مایع آنزیم رو به شیر اضافه کنم برای آغازگر از مقداری ماست پروبیوتیک استفاده میکنم. دلیلش هم اینه که پنیر در طول مدت زمانی که در خارج از یخچال نگهداری میشه آسیبی نبینه، باکتری های بد به سراغش نیان و حتی پنیرهایی که برای مدتها، ماهها، سالها کهنه میشن دیگه این یکی از باید هاست. باید یک مایع اسیدی مثل کفیر، آب ماست، دوغ کره که باکتریای فعال و زنده داره حتما به شیر اضافه بشه. اتفاقا امروز درست آموزش پنیر رو دارم بهتون میدم که از ماست پروبیوتیک برای استارترش استفاده نکردم، چون که این پنیر قراره هیچ طعم شور و نمکی نداشته باشه و تازه خورده بشه، ولی باز شما میتونید از آب این پنیر استفاده کنید، چون آب ماستی که داخل شیشه هست و شیردان رو تخمیر کرده هنوز قدرت تخمیر آب پنیر رو داره. میتونید استفاده کنید. در فیلم اولی دیدید من یک پنیر زعفرونی درست کرده بودم با یک پنیر کوچولو، ولی فیلمی ازش تهیه نکرده بودم. برای همین دوباره این پنیر رو درست کردم با 3 لیتر شیرهایی که بهتون نشون داده بودم. پنیر زعفرونی پسته‌ای رو درست کردم و با اون 1 لیتر شیر پاستوریزه هموژنیزه شده یک پنیر کوچولو درست کردم، درست مثل پنیرهای فیلم قبلی. در کوزه بزرگ 3 لیتر شیر هستش که شیرها پاستوریزه شده ولی هموژنیزه نیست. در ظرف کوچیکتر شیر هم پاستوریزه شده هم هموژنیزه، یعنی بگیم شیر دردسری. منظورم در زمینه پنیرسازی هستش. در پنیر زعفرونی که نباید از استارتر استفاده کنیم، چون پنیر باید طعم خامه‌ای و شیرینیش رو حفظ کنه. مگر اینکه بخوایم این پنیر رو نمکی درست کنیم، اون موقع حتی باید از ماست استفاده کنیم یا از کفیر. برای ظرف کوچیکتر میتونستم از کمی استارتر ماست استفاده کنم، ولی چون قرار پنیر نمکی بشه، ولی دیگه برای 1 لیتر شیر این کار رو نکردم.
شیر پاستوریزه غیر هموژنیزه از 150 گرم مایع پنیر استفاده کردم. ملاقه من درست 50 گرمی بود، برای همین خیلی راحت از ملاقه استفاده کردم. برای ظرف کوچیکتر گفتم چون شیر پاستوریزه شده هست و هموژنیزه شده، شیر مشکل دار مثلا هستش، از 100 گرم مایع پنیر استفاده کردم که لخته ها خوب شکل بگیرن. دمای شیرم تا 36 تا 37 درجه سانتیگراد باشه. میبینید که چه مدتی هر شیشه رو هم زدم. بعد از اینکه مایع پنیر رو اضافه کردم در ظرف رو میذاریم و به هیچ وجه نباید تکون بخوره. ببینید الان این کاری که دارم من میکنم، کیسه آب گرم و میخوام کلمن رو بذارم روی ظرف، میتونه یه مقدار خطری باشه، چون اگر تکون بخوره آنزیم خوب عمل نمیکنه. پس شما مواظب باشید، قبلا همه چی رو آماده کنید، محیط رو گرم کنید. بعد از 1 ساعت من کار رو تموم کردم، چون میخواستم به شما نشون بدم که قدرت این آنزیم اونقدر بالاست که در 60 دقیقه شیر خوب لخته میشه. حتی باید بگم این اتفاق بعد از نیم ساعت میفته، ولی خب بهتره که 1 ساعت زمان بدید. تا 2 ساعت هم میتونید صبر کنید، هیچ اتفاق بدی نمیفته. ولی باید بگم برای شیری که پاستوریزه شده، هموژنیزه هم شده، این مدت زمان کم و این بافت لخته خوب یه چیز عادی نیست. شما هیچ وقت با یک مایع پنیر صنعتی یا آنزیم های پپسین موفق به دست آوردن چنین لخته هایی در شیر پاستوریزه هموژنیزه سوپرمارکتی نمیشید. حتی خیلی ها چه صنعتی چه شخصی برای تهیه پنیر، شیرهایی که دستکاری زیاد شدن رو میان از کلسیم کلرید برای بهتر کردن بافت شیر استفاده میکنن تا پنیر بهتری به دست بیارن. اینجا شیردانی گوسفند همه تنحریف تمام این مشکلات رو برطرف میکنه. برای اینکه مطمئن بشید شیر کاملا به خوبی لخته شده، با یک چاقو به آرومی داخل لخته فرو کنید. اگر چاقو تمیز بیرون اومد یعنی آماده شده. چون مقدار شیر کم بود، من از همزن دستی استفاده میکنم برای به هم زدن لخته. دوستان باید 2 نکته رو اینجا براتون مشخص کنم. وقتی که میگم برای هر لیتر شیر 50 گرم از مایع شیردان استفاده کنید، اینطور نیست که حتما باید این کار رو انجام بدید. من دوست دارم که خواص پنیر رو بالا ببرم، برای همین هم کمی بیشتر از مایع شیردان استفاده میکنم. خواص خوبی داره، خواص پنیر رو بالا میبره. وگرنه 50 گرم از مایع شیردان قابلیت لخته کردن 3 لیتر شیر رو داره. جالبه نه؟ ولی در مورد شیر دردسرساز همیشه خوبه که یه مقدار بیشتر مایع شیردان استفاده بشه برای لخته کردن شیر. نکته دوم اینه که ما شیردان رو در آب ماست که خیلی هم فعال بوده تخمیر کردیم. وقتی که از این مایع به شیر میزنیم، آب پنیری که به دست میاد قاعدتاً باید خیلی فعال باشه و قابل تخمیر باشه. تئوری کاملا درستیه، ولی اینجا یک اشکال وجود داره و اون اینه که آب ماست به همراه آنزیم شیردان هستش با هم. وقتی وارد شیر میشه، آنزیم خیلی سریع شروع میکنه به تجزیه شیر و لخته شدن. باکتری ها فرصت کافی برای فعال شدن رو ندارن. اینجا آنزیمه که اول وارد عمل میشه. برای همین در اوایل هیچ اتفاق باکتریایی نمیفته. یعنی باید بعد از جدا کردن دلمه از آب پنیر، هم خود پنیر هم آب پنیر در محیط اتاق بمونه تا تازه باکتری ها فعال بشن و کار تخمیر رو شروع کنن. در آموزش های پنیر من دیدید همیشه 1 ساعت قبل استارتر ماست رو به شیر میزنم
و بعد از 45 دقیقه 1 ساعت آنزیم پنیر رو اضافه میکنم. پس شما هم حواستون باشه وقتی که این مایه پنیر رو درست کردید، خب میخواید پنیرهای مختلفی رو درست کنید، حتما برای استارتر از ماست، یک ماست خوب استفاده کنید یا حتی کفیر و بعد از 1 ساعت آنزیم رو به شیر اضافه کنید. این در طعم پنیر، در پیچیدگی طعم تأثیر خیلی خوبی میذاره روی پنیر. گفتم که حواستون باشه. وقتی که لخته های پنیر رو هم زدم تا به تکه های کوچیک در بیاد، فوراً نمیام از آبش جدا کنم، یکم فرصت میدم تا پنیر ته‌نشین بشه، آب روی پنیر بیاد که راحت تر بتونم از آبش جدا کنم. البته در شیر هموژنیزه شده کمی سخت‌تر این کار انجام میشه، ولی باید بگم در اینجا حتی این شیر با سربلندی لخته میشه. برای پنیر زعفرونی چون میخوام این پنیر رو برای صبحونه که معمولاً هم با عسل یا مربای گل، مربای سیب و به خورده میشه، اصلا نمیخوام که طعم ترشی داشته باشه، حتی یه کوچولو ترش هم نباید باشه. برای همین هم استارتر نزدم. ولی از اونجایی که امکان داره اگر پنیر در محیط اتاق بمونه، باکتری های اولیه در آب ماست شیردان فعال بشن، خب پنیر تخمیر میشه، اسیدی و ترش میشه. در این پنیر نباید این اتفاق بیفته. برای همین هم بعد از مدت کوتاه که آب اولیش رو از دست داد، میره فوری داخل یخچال و فقط باید قالب رو روی یک صافی گذاشته بشه که آب اضافهش خارج بشه که داخل یخچال نریزه. اینجا احتیاج به یک قالب داریم، فرقی نمی‌کنه چه شکلی باشه، فقط باید سوراخ‌دار باشه. اگر دسترسی به قالب پنیر نداشتید، میتونید یک قالب ماست یا هر قالب پلاستیکی دیگه استفاده کنید، سوراخش کنید، یا از یک آبکش که سوراخ داره استفاده کنید. دوستان، من دوست ندارم از دستکش استفاده کنم، مخصوصا که با مواد غذایی در تماس باشه. از دستام استفاده میکنم. به دستام اعتماد دارم ولی به دستکش اعتماد ندارم. واقعیت هم اینه که پوست دست ما به طور طبیعی کلی باکتریای مفید و پروبیوتیک داره که هم باعث تقویت سیستم ایمنی بدن میشه و هم در فرآیندهای مثل پنیرسازی و تخمیرها اثر مفید میذاره. اصلا این موضوع علمیه برای خودش. دقت کنید از زعفرون و پسته خیلی زیاد استفاده نکنید، به اندازه، همونطور که در فیلم میبینید.
وقتی که آب اولیه رفت و پنیر در قالب کمی شکل گرفت، میتونیم پنیر رو برگردونیم. 2-3 بار این کار رو انجام میدیم با فاصله و بعد روی صافی میذاریم، در یخچال قرار میدیم تا روز بعد. فقط حواسمون باشه که آب زیر پنیر شاید لازم باشه که خالی بشه. ببینید همیشه یه مقدار فشار روی پنیر لازمه، چون باعث میشه آب بیشتری از پنیر در بیاد و پنیر مدت نگهداریش کمی طولانی تر بشه. برای پنیرهایی که به مدت طولانی کهنه میشن با وزنهای خیلی خیلی سنگین روی پنیر گذاشته میشه که آبش کاملا خارج بشه و کاملا فشرده بشه. این پنیرها جزء پنیرهای تازه هستن و لازم نیست خیلی فشرده بشن، ولی خب باز خوبه که یه مقدار روی پنیر فشرده بشه. میتونید یه کیسه فریزر رو با آب پر کنید، روی پنیر بذارید تا آب پنیر بیشتر خارج بشه. خب حالا نوبت به دلمه‌های شیر پرحاشیه رسید. میبینید آب پنیر خیلی سعی خودشو کرده و تا همین اندازه جدا شده. اینجا حتما از یک پارچه نخی استفاده کنید که به نفعتونه. دیگه برای 1 لیتر شیر از قالب استفاده نکردم، ولی اگر مقدار شیر شما زیاد بود و خواستید از قالب استفاده کنید، باز هم حتما از یک پارچه نخی برای داخل قالب استفاده کنید که خیلی بهتره. این یکی پنیر باید در دمای اتاق بمونه برای اینکه طعمش بهتر بشه، تخمیر بشه. ببینید برای این پنیر من میتونستم از استارتر ماست استفاده کنم، چون که قرار نبود که بخواد پنیر زعفرونی بشه، ولی برای 1 لیتر شیر این کار رو انجام ندادم. اشکالی هم نداره، چون اون باکتریای آب ماست داخل شیشه شیردان در دمای اتاق دوباره فعال میشن و اثر تخمیری رو روی پنیر میذارن. روز بعد پنیر رو از دستمال در میاریم و نمک میزنیم. اگه هوا خیلی گرم بود، همون روز اول بعد 4-5 ساعت که آبش رفت میتونیم نمک بزنیم. میتونید بدون نمک هم استفاده کنید. این پنیر طعم خیلی خوشمزه‌ای داره، چون گفتم آب ماست اینو تخمیر کرده، یه ترشی خوبی هم به پنیر داده. برای همین برای کسانی که نمیخوان نمک استفاده کنن، اصلا میتونن از نمک هم استفاده نکنن. پنیر به تنهایی خیلی خوشمزه است. شیردان گوسفند خیلی طعم پیچیده و خوشمزه ای رو پنیر میذاره. راستی اینم آب پنیر 3 لیتر شیر هستش که یه مقداری کم پنیر ریکوتا ازش در اومد. آب پنیر 1 لیتری رو قاطیش نکردم، چون میدونستم که هیچی ازش در نمیاد. به قسمت هیجان انگیز فیلم رسیدیم. ببینیم از 3 لیتر شیر چقدر پنیر به دست میاد. 564 گرم پنیر رکورده. اینو کسانی متوجه میشن که پنیر درست میکنن. یعنی با 6 لیتر شیر با این کیفیتی که در فیلم توضیح دادم، نشون دادم، بیشتر از 1 کیلو، حالا بگیم 1 کیلو پنیر به دست میاد. این اصلا معمولی نیست. و پنیر با شیر پاستوریزه هموژنیزه شده 153 گرم پنیر، این هم یک رکورده. باعث این کار فقط و فقط آنزیم شیردان، آنزیم کیموزین هستش که این مقدار پنیر زیاد رو میده. به پایان کار رسیدیم. دوستان عزیز، شما خودتون میدونید که آموزش‌های من فقط یک سری دستور عمل، مواد لازم، طرز تهیه نیست. اینجا دارم به شما یک فرایند درست و علمی رو آموزش میدم که پشت هر حرکتش، هر نکتهش، هر جزئیاتش
یه دنیای بزرگ از دانش و تجربه خوابیده. اینها رو با شما به اشتراک میذارم تا یاد بگیرید و در هر قدمی که برمیدارید اعتماد به نفستون، دانشتون عمیق‌تر و بیشتر بشه. حالا که من با این دست و دلبازی تجربیات با ارزشم رو با شما به اشتراک میذارم، شما هم تلاشی کنید و این تجربیات، علم و دانش رو با دیگران به اشتراک بذارید. تا بعد دوستان.